من هیچ چیزی جز فقر و نگرانی ندارم. جانان خودش هم این چیزا رو داره. به چی داری فکر میکنی؟ تو چرا فکر میکنی که جانان حرف منو گوش میده؟ چون اون فقط تو رو دوست خودش میدونه. اون به حرفات گوش میده. تو خیلی خوش شانسی. میتونی باهاش حرف بزنی و راضیش کنی هر کاری بکنه. اون کاملا به تو اعتماد داره. ببین اسکندر، منو ببین. عشق اون منو تغییر داده. من با مردم درست حرف نمی زدم اون وقت. امروز اومدم پیش تو و ازت خواهش میکنم که این کارو برای من بکنی. جانانو راضی کن. اون تغییرم داده. تمام غرور و بد اخلاقیم همه از بین رفته. رحیمون ازت متنفره. حتی نمیتونه به ازدواج با تو فکر کنه. به خاطر همین اومدم پیش تو. اون به حرف تو گوش میده. اسکندر، فقط تو میتونی راضیش کنی. با کلی امید اومدم پیشت. تو چرا فکر کردی اونو راضی میکنم که این کارو انجام بده؟ دیوونم که زندگیشو خراب کنم؟ هرچی لازم بود گفتی. حالا بلند شو و برو. کار درست نیست. اگه تو ذره‌ای دوستش داشتی باید بهش فکر میکردی. نیازی نمیبینم بهت بگم چقدر جانانو دوست دارم. اسکندر، قبول کن که تو یکی لیاقتشو نداری. میری یا باید پرتت کنم بیرون؟ تو واقعا یه آدم خودخواه و پستی. نشنیدی چی گفتم؟ خودت میری یا باید از اینجا پرتت کنم بیرون؟ از اینجا گم شو! میخوای جانانو به ازدواج با تو راضی کنم؟ گم شو بیرون.